زینای الکترونی گناه بزرگی است که امروزها برای مردان و زنان مسلمان خیلی عادی شده است. با طریق مسنجرها در رابطه برآمده برای همدیگر خود را برهنه کرده نشان می‌دهند. زن مسلمان برای یک مرد فاسق چشمچران شرمگاهش را رسم یا نوار برداری کرده می‌فرستد. برای همدیگر سخنان شهوت انگیز میگویند و مینویسند. شرم و حیای بعض زنان بنام مسلمان به درجه پست شده است که چنین سخنان فحش و شهوت انگیز را در شبکه ایما در بین 100-200 نفر مرد فاسق میگویند. آه و نالش های شهوت انگیز میکنند و صدها مرد را بیقرار کرده به زنا دعوت میکنند. یک به یک از زناکاری هایشان نقل کرده تعریف میکنند. پناه به خداوند از این گونه بی‌حیایی. متاسفانه پیش راه این همه بی‌حیایی گرفته نمی شود. در بین آنها یک نفر هم یافت نمی شود که اقلاً بگوید که از الله بترسید، این کار شما حرام است. برادران و خواهرانی که به چنین بی‌حیایی دست میزنید، از الله بترسید، از این کارهای حرام دست کشید. چرا انتظارید بارش سنگ از آسمان را یا به مثل دولت ترکیه و سوریه زلزله مرگبار را که جان هزاران نفر را بگیرد؟ شما همین را انتظارید تا از گناه دست کشید؟ مگر همین زلزله دولت ترکیه و سوریه برای شما درس عبرت نشد؟ پیش از این که عذاب الله بر سر شما بیاید، از این گناه بی‌حیایی دست کشید، ورنه سخت پشیمان می شوید.